درود و مهر بر شما. این یک منبع تغذیه است که احتمالاً بارها شما این مدار رو دیدید. مشکلی که این مدار داره اینه که خازن‌های بخش خروجی باد کرده. جریان کافی تو خروجی تولید نمی‌کنه. این به یک پنل وصل بود. یه سری LED داشت. LED ها کمرنگ روشن می‌شدن و دائما چشمک می‌زدن. مدار رو باز کردم دیدم خازن‌هاش خرابه. 3 تا خازنم گرفتم. خازن‌های 1500 میکرو 16 ولت. با تعویض اینا این مدار درست میشه. من میخوام این مدار رو براتون ولتاژ گیری کنم. اگر تازه شروع به کار کردید و تجربه کمی دارید، این مدارات بسیار خطرناکن. اگر به برق متصل باشه که شوک برقی بهتون میده. حتی اگر از برق خارج بشه، این خازن‌ها همچنان ولتاژ دارن. بازم شوک بسیار شدید و دردناکی بهتون میده. ما باید این خازن‌ها رو هر بار که مدار از برق خارج میشه به کمک یک لامپ تخلیه کنیم. شبیه این لامپ 220 ولت. برای تعمیر این نوع از مدارها ما باید ولتاژها رو بشناسیم. این نوع از مدارها 100% تعمیر میشن. اگر شما ولتاژهای درست مدار رو بشناسید، بعداً میتونید اگر مداری براتون آوردن که آسیب دیده یا خرابه، با توجه به ولتاژهایی که میشناسید میتونید مدار رو تعمیر کنید. شکل ظاهری این مدار خیلی شبیه همه. یکی دیگه بهتون نشون بدم. یه مداری شبیه این مدار شلوغ‌تره، سنگین‌تره، به این دلیل که جریان بیشتری هم به ما میده. حالا اینو نگاه کنید. هر دو یکسانن. یعنی از یک نقشه استفاده میکنن، ولی تعداد قطعات بیشتره و کیفیت بهتری هم دارن. چه نقشه‌ای دارن اینا؟ این نقشه یا شماتیکیه که در تمامی این مدارها تقریباً یکسانه. داخل سایت تشریف ببرید، همین نقشه رو میتونید دانلود کنید. حالا من سعی میکنم طبق همین نقشه براتون ولتاژ گیری کنم. خب من اینجا چیکار کردم؟ این دوتا پینی که در اینجا هستش مربوط به فاز و نوله. این ارت هستش. منفی غالباً به سیم ورودی برق نزدیکه. پس این دوتا میشن منفی، این دوتا میشن مثبت. اگر دستگاهی براتون آوردن که ولتاژش کمه یا مشکل خروجی داره، اول این پتانسیومتر رو تعویض کنید. این 1 کیلو هستش. این پتانسیومتر. با چرخش پتانسیومتر ولتاژ خروجی تنظیم میشه. بعد از اون دقت کنید که آیا خازن‌ها باد کردن یا نه. اگر تمام خازن‌ها سالم بود، شما دستگاه رو روشن کردید، به برق زدید و یک خروجی هم بهش متصل کردید. مثل اینجا. یه لامپ متصل کردم. هیتر رو بردارید و روی خازن‌های این بخش هیت بگیرید. یعنی گرمشون کنید. اگر ولتاژ درست شد و جریان هم ثابت شد، خازنی که خرابه تعویض کنید. ولی اگر خازنی باد کرده، حتما تعویض کنید و بعداً تست‌ها رو انجام بدید. این کلیدی هم که در اینجا هست هیچ وقت تغییر ندید. این مربوط به 220 و 110 ولته. اگر بیاد رو 110 ترانزیستورهای قدرت میسوزن. خب حالا ولتاژ گیری رو انجام بدیم. ولتاژ برق شهر در اینجا وارد شده. منفی رو پراپ مولتیمتر رو مستقیما متصل کردم بهش. یک لامپ هم در خروجی هست. من اینجا از 2 تا لامپ استفاده میکنم به صورت سری، چون اینا لامپ‌های 12 هن. اگه ولتاژ رو بالا ببرم این لامپ‌ها میسوزن. ما میدونیم تو این مدار IC نقش کنترل رو داره. یعنی اگر شما IC رو خارج کنید، این ترانس پالس هست. پایه هایی که در این ور هست آزاد کنید، دستگاه روشن میشه. نهایت ولتاژ رو بهتون میده. اگر خازن‌های خروجی ولتاژ کمی داشته باشن منفجر میشن. پس این خازن‌ها باید بالای 30 ولت باشن. ولی اگر IC وجود داره، IC ولتاژ رو کنترل میکنه. پس خازن‌های 16 ولتی کفایت میکنن، چون خروجی دستگاه 12 ولت. حالا برای ولتاژ گیری پراپ منفی مولتیمتر که متصله، مولتیمتر رو روشن کنم. روی حالت DC هست. مدار رو به کمک لامپ تست میخوام به برق بزنم. LED روشن شد. لامپی هم که وصل کردیم روشن شد. خب حالا ولتاژ های کجا رو باید بررسی کنیم؟ اول خروجی رو میگیریم. خروجی رو پشت دیود هم میتونم بگیرم. 12 ولت.
پروب منفی به خروجی متصل هست. من میتونم اینجا ولتاژ بگیرم. حالا اگه این پتانسیومتر رو بچرخونم ولتاژ تغییر میکنه. پس این اولین ولتاژ درسته. ولی چون خازن‌ها باد کردن، دچار نشتی شدن، خود خازن به عنوان مصرف کننده یا بار در اینجا تلقی میشه. پس وقتی جریان بیش از حد کشیده بشه، ولتاژ کاهش پیدا میکنه. حالا بریم رو ولتاژهای IC. این ولتاژها رو باید به خاطر بسپارید. پایه 1 IC 2.46 پایه 2. این دوتا ولتاژ باید یکسان باشن. ارور آمپلیفایر به اینا میگیم. خروجی پایه 1 و 2 15 و 16 رو پایه 3 هست. 3 ولت. در بعضی از مدارات طراح این ولتاژ رو پایین نگه می‌داره، در بعضی از مدارات این ولتاژ بالاست. تا حدود 3 تا 3.5 ولت. ما به این دلیل داریم ولتاژ گیری می‌کنیم که بتونیم ولتاژهای درست یک دستگاه رو تشخیص بدیم و بعد با توجه به این ولتاژ دستگاه خراب رو تشخیص بدیم. حالا پایه 4 دد تایم 378 میلی ولت. این باید زیر نیم ولت باشه. پایه 5 1.5 ولت، همون RTCT پایه بعدی 3.6 ولت. بعدم به کمک اسیلوسکوپ شکل موج اینجا رو بهتون نشون میدم. پایه 7 گرانده 0. پایه 8 خروجی پالسه 2.126. ما در اینجا پالس ها رو داریم. روی اسیلوسکوپ اینجا رو بررسی میکنیم. پایه 9 و 10 خروجی های امیتر ترانزیستورهای این IC هستند. این IC TL494 7500 هم جاش جا میخوره. فرقی نمیکنه. پس پایه 9 0 پایه 10 0. این دوتا به گراند متصل میشن. پایه 11 خروجی پالس بعدیه. این ولتاژ باید مشابه پایه 8 باشه. چون این دوتا دارن به ما پالس میدن. این پالس ها کجا میرن؟ این دوتا ترانزیستوری که در اینجاست. حالا پایه 12 ولتاژ تغذیه IC 19 و 29 تا 25 ولت هم میتونه باشه. ولتاژ پایه 13 4.9 همون 5 ولت. ولتاژ پایه 14 این هم همون 5 ولته. این دوتا پایه به هم متصلن. پایه 14 رفرنس هست، برای ما 5 ولت تولید میکنه. اگر پایه 14 به پایه 13 متصل باشه، این IC 2 تا پالس میده. اگر پایه 13 رو آزاد کنیم یا به طرف 0 ولت ببریم، تک پالس میشه. یعنی پایه 8 و 11 به طور همزمان تولید پالس میکنن. حالا پایه 15 و 16 که مربوط به جریان هست. این پایه رو دقت بفرمایید. پایه 15 0.69 پس میشه 69 هزارم ولت. اگر این ولتاژ رو کمی زیاد کنیم، جریان خروجی افزایش پیدا میکنه. پس ولتاژ این پایه خیلی پایینه. حالا پایه 16 که به منفی خروجی متصله. در بعضی از مدارات یک مقاومت تو مسیر هست. خب این ولتاژ هایی که روی این IC هست. حالا میخوایم بیس ترانزیستورهای تقویت رو ببینیم. اینا ترانزیستورهای NPN هن. C1815 C945 میتونه به جای اینا قرار بگیره. بیسش در اینجاست. 2.11. این ولتاژ رو کجا دیده بودیم؟ رو پایه 8. حالا این ترانزیستور 2.11 این به پایه 11 IC متصله. حالا این مقاومت ولتاژی که به سر وسط ترانسپالس میرسه 2.79. اگر این ولتاژ کاهش پیدا بکنه، جریان مدار کم میشه. حالا یه نکته، من تمام ولتاژ هایی که گرفتم در این بخش بود، نرفتم اینور، یعنی بعد از ترانسپالس یا رو ترانزیستورهای قدرت. دلیلش اینه که ما رو بخش سرد مدار هستیم و پروب منفی مولتیمتر به منفی خروجی متصله. اگر بخوایم بخش گرم رو اندازه گیری کنیم، از منفی خازن ها باید استفاده کنیم.
خیلی هم باید دقت کنیم چون ولتاژ این ناحیه خیلی بالاست. خب حالا بیایم بخش خروجی. در اینجا یک مقاومت بزرگ هست. این مقاومت بلیدره. یه پایش به خازن‌ها متصله، اینور به منفی. چرا واتش بالاست؟ چون به شدت گرم میشه. تو این مدار ما مدار اتصال کوتاه رو نداریم. در اینجا باید یک ترانزیستور قرار بگیره با یک خازن. این ترانزیستور و این خازن برای محافظت از اتصال لحظه‌ای هست. اگر این ترانزیستور و این خازن خراب بشه، جریان مدار کاهش پیدا میکنه. در این مدار اصلا وجود نداره. حالا میخوام پالس های این آیسی رو بهتون نشون بدم. یه لحظه مدار رو قطع میکنم. این دوتا پروب اسیلوسکوپ رو میخوام به پای 8 و 11 متصل کنم. منفی رو میتونم از منفی خروجی بگیرم یا از همینجا. این خازن و این دوتا مقاومتی که در اینجا هستن، این طرف پای این ور منفیه. هر دوتا پروب رو متصل میکنم. منفی به هر جایی که میخوایم اندازه گیری کنیم نزدیکتر باشه، شکل موجا بهتر دیده میشه. خب مدار رو روشن میکنم. در اینجا دقت بفرمایید. پای 5 CT، پای 6 RT. میخوام این دوتا رو اندازه بگیرم. این پای 5 شکل موج مثلثی رو داریم و اینم پای 6. این حدود 3.5 ولته. پس این پای 5. حالا پای 8. شکل موج آبی رنگ در اینجا دیده میشه. حتما باید خروجی رو متصل کنید تا بتونید پالس ها رو ببینید. من 11 رو بگیرم. این 11 و اینم 8. روی اسیلوسکوپ دیده میشه. اینا پالس هایی که این آیسی داره تولید میکنه. فرقی نمیکنه، رو بیس ترانزیستور ها میتونم بگیرم. این بیس ترانزیستور اول، اینم بیس ترانزیستور دوم. به یاد داشته باشید نباید این ترانزیستورها رو لمس کنید. بخش فلزی این ترانزیستورها به شما شوک میده. خب من ولتاژ های بخش گرم رو نگرفتم. دلیلش اینه که وقتی ما خروجی 12 ولت رو داریم، مدار داره به درستی کار میکنه. روی خازن ها چیزی حدود 150 ولت روی هر خازن باید داشته باشیم. خب حالا به کمک دوربین حرارتی مدار رو بررسی کنیم. این مقاومت بلیدر که داغ شده. این دیوده و اون دوتا مقاومت اسنابر هستن. این دوتا مقاومت اسنابر با خازناشن و اینم مقاومت بلیدر. به خوبی دیده میشه که داغ شده. دقت بفهمید LED رو نشون نمیده، فقط گرما رو داره نشون میده. LED روشنه. خود ترانس رو ببینیم. زیاد داغ نشده چون جریان زیادی ازش نگرفتیم. تو بخش گرم یک مقاومت گرم شده. این دوتا مقاومت و این خازن مدار اسنابرن. این دوتا مقاومت مربوط به تخلیه این خازن ها هستن. میتونید گرما رو ببینید. که این مدار رو جا به جا کنم. پس مقاومت های اسنابر، مقاومت هایی که خازن ها رو تخلیه میکنن، مقاومت سر وسط ترانس پالس. این مقاومت
دو تا مقاومت هم اینجا هستن. هر دوتا مقدارشون یکی هست. اینا هم داغ شدن. تو بخش گرم دو تا ترانزیستور قدرت و مقاومت های راه انداز. آیسی خنک. پس این مقاومت ها رو به این دلیل وات بالا یا بزرگتر میذارن چون این مقاومت ها داغ میکنن. حالا خازن هایی که در اینجا قرار گرفته، اگر تغذیه آیسی درست نیست، خازن تغذیه رو عوض کنید. یه خازن در اینجا هست مربوط به پایه شماره 4 میشه، راه اندازی نرم. اگر مدار بازم جریان کافی تولید نمیکنه، این خازن هم باید تعویض بشه. این خازن هم خازن بایپس مربوط به این دو تا ترانزیستوره. این هم خازن بایپسه. خازنی که رو پایه 4 هست در اینجا قرار گرفته که از این مسیر میرسه به پایه 4. خازن تغذیه آیسی هم در اینجا قرار گرفته که البته رو شماتیک جاها فرق میکنه ولی روی مدار نزدیک خود آیسی هستش. اون دوتا خازنی هم که در بخش گرم هستن اینا هستن. یکی این خازنه، یکی این خازن. این دوتا. خب من حالا این خازن ها رو عوض میکنم، دستگاه رو میبندم و تحویل مشتری میدم. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.